سلام. در قسمت 5 سفرنامه سریلانکا میرم به یکی از توریستی ترین شهرهای این کشور، الا. الا شهر کوچیکیه در ارتفاعات سریلانکا که جاذبه‌های طبیعی و فرهنگی زیادی در اطرافش وجود داره، از جمله معابد بودایی، مزارع چای و جنگل‌ها و کوهستان‌های سرسبز. به برچسب ممنوعیت اتوبوس دقت کنید. تنها خیابون اصلی الا مرکز رستوران‌ها، بارها و اقامتگاه‌های توریستیه و خود شهر در واقع جاذبه چندانی برای بازدید نداره. ولی در فاصله 3 کیلومتری الا معبدی بودایی قرار داره که یکی از زیباترین لبخندهای دنیا رو من اینجا دیدم. این مجسمه بودا که وقتی از زاویه پایین بهش نگاه میکنید چشمان نیمه باز داره و اگه زاویه دیدتون رو عوض کنید با لبخندی آرام و ابدی به خواب فرو رفته. در مسیر بازگشت از معبد تو این قهوه‌خونه کوچیک نشستم و کمی استراحت کردم با این منظره و بعد مسیرم رو ادامه دادم به سمت غار الا که تقریباً با فاصله 5 دقیقه پیاده روی با معبد قرار داره. هدفم از اومدن به غار الا دیدن کلونی لونه‌های پرستو بود. بعضی از گونه‌های پرستو با استفاده از بزاق دهنشون لونه درست میکنن که در بعضی کشورهای جنوب و جنوب شرق آسیا با استفاده از این لونه سوپ گرون قیمتی میپزن. خوشبختانه این سوپ در سریلانکا ممنوعه. از اونجایی که خیلی میونه خوبی با شهرهای توریستی ندارم، اقامتم رو جایی در دل جنگل انتخاب کردم که هر روز باید حدود 40 دقیقه توی این مسیر پیاده روی میکردم تا بهش میرسیدم. مسیری که از وسط جنگل و مزارع برنج میگذشت. چند تای کلبه کوچیک و رنگارنگ سر راهم قرار داشت که بعد از گذشتن از همه اونا میرسیدم به کلبه سوجیوا که به همراه سگش زندگی میکرد. کلبه سوجیوا وسط جنگل و کنار این رودخونه قرار داشت که هر روز بعد از برگشتن از پیاده روی تو شنا میکردم. یا اینکه از سخاوتمندی این ماهی‌ها استفاده می‌کردم و فیش اسپای مجانی می‌گرفتم. در واقع سوجیوا وسط بهشت زندگی می‌کرد و رابطه خیلی خوبی هم با حیوانات دور و برش داشت. روز بعد به موازات خط راه آهن شروع کردم به پیاده روی برای رسیدن به الا راک. در سریلانکا معابد کوچیک مشابه این رو زیاد می‌بینید که معمولاً محلی‌ها موقعی رفتن سر کار یا سفر میرن و یه دعای کوچیکی هم توش می‌خونن. الا که در 200 کیلومتری شرق کلمبو پایتخت سریلانکا قرار داره، به واسطه ارتفاع 1040 متریش از سطح دریا نسبت به مناطق اطرافش آب و هوای خنک و مطبوعی داره. این منطقه که تنوع زیستی بسیار بالایی داره، با تپه‌های پوشیده از جنگل‌های مه‌آلود و باغات چای احاطه شده. یکی از جاذبه‌های این منطقه الا راک یا صخره الا نام داره که توریست‌های زیادی رو جذب خودش می‌کنه و به واسطه حضور توریست‌ها و گردشگری پایدار، مردم محلی هم منتفع میشن. اینم صخره الا که دیدی 360 درجه به دشت‌های اطرافش داره. حیات وحش غنی سریلانکا این کشور رو تبدیل به بهشت دوستداران طبیعت کرده. در کلبه‌ای که من اقامت داشتم و جاده‌ای که هر روز در اون پیاده روی می‌کردم، پرنده‌ها و حیوانات زیبای زیاد دیده می‌شد. از جمله دارکوب سبز راه، خروس جنگلی سریلانکا که پرنده اندمیک سریلانکا و فقط توی این کشور زندگی میکنه
این گونه با ارزش با خروس اهلی فرق میکنه. مگسگیر آبی، درونگو شکم سفید، سنجاب بزرگ که در سریلانکا و جنوب هند زندگی میکنه و وزن بالغش به 1 کیلو و 300 گرم هم میرسه. منقار شاخی مالابار، مونیای سرسیاه، اوریول سرسیاه و طاووس هندی، عروس پرنده های آسیا. طاووس در سریلانکا نماد داناییه و نقش این پرنده در لوگوی خطوط هوایی سریلانکا به چشم می‌خوره. طاووس نر در فصل جفتگیری دمش رو باز میکنه و اینجوری پرنده ماده رو جذب خودش میکنه. اینم درخت موز که گل داده. نزدیک کلبه محل اقامت هم یک کارگاه بوداسازی بود که برای معابد مجسمه بودا تولید میکرد. بودیسم مذهب رسمی سریلانکاست و 70% جمعیت این کشور بودایی هستند. اگرچه خاستگاه مذهب بودیسم کشور هنده، ولی به علت سلطه مذهب هندو و قدرت برهمنها در هند دوام چندانی نیاورد و به کشورهای جنوب شرق و مرکز آسیا صادر شد. در بودیسم مفهوم خدا وجود نداره و شخص بودا پیروانش رو به تفکر، تأمل و مراقبه دعوت کرده تا به خودآگاهی برسن. به همین دلیل از نظر خیلی‌ها بودیسم یک فلسفه هست و نه مذهب و اطلاق آن به عنوان مذهب نوعی کجروی در اهداف بوداست. این کارگاه توسط مجسمه‌ساز معروفی دایر شده بود که بعد از مرگش همسرش اینجا را اداره می‌کرد. ظاهراً در زمان خودش اسم و رسمی داشته و چند تا روزنامه هم باهاش مصاحبه کرده بودن. یکی از جاذبه‌های منطقه الا پلی قطاررو هست به اسم 9 آرچ بریج که تقریباً همه توریستایی که به سریلانکا میان حتما برای دیدن و سلفی گرفتن با این پل به این منطقه میان. 9 آرچ بریج یا پل 9 طاق از جمله شاخصه‌های معماری استعماری در سریلانکا است. ساخت این پل همزمان بود با شروع جنگ جهانی اول و انگلیسی‌ها که ترجیح می‌دادند از استیل مورد نیاز در ساخت پل برای مصارف نظامی استفاده کنند، نهایتاً تصمیم گرفتند که پل رو با مصالح محلی، آجر، سنگ و سیمان بسازند. سفرم رو در یکی از زیباترین مسیرهای ریلی دنیا ادامه میدم و با قطار معروف الا به نورایلیا میرم به مرتفع‌ترین نقطه سریلانکا. ممنون که با من همراه بودید. اگر این ویدیو رو مفید یافتید لطفاً لایک و سابسکرایب کرده و به دیگران معرفی فرمایید. تا قسمت بعدی، خدا حافظ.